سیمالی میگیره نه؟ It have Google account, so we will remove that. That is test point place. This one. You can remove the mobile. See guys, that's connecting. Yeah, that's working and that. نسوار نمیزنم نهی در پایانش هم زدی؟ شاه فواد یک دانه سیم کارت خوب بده بزن شماره از اینجا رو بزن باز اونجا که رفتید چنجش کن گوی That is successful. خیر زود مش چی میگم؟ میشه بر تو 800 کم از 1100 یک 800 بر تو و تقریبا با ستای نگفتم پرسان تو باید نبود اینی دکاندار رفت گفته بود داری نیست برام اینی کولی ما دوم دکان و شیخ کس سعید فهمیدم برای رواد آچی خب از آخر معلوم میشه آخر صحیح است بگو صحیح است ولی نمیای امروز نمیای بس انتظار نکنه گلی صوتمان بخیر دکان خب که خوشی ما رفتن خوشی ما بردن گفتم رفتیم و جستیم